بیگانه‌ای بر لب رودخانه. قسمت دوم، نور خدا. چون من بنشین، ساقهای پایت از یکدیگر گذشته و به زیر کشیده، با مهر و ملاحت درون چشم معنویت که در میان دو ابروی توست خیره شو. پس جوینده به فضای میان دو ابرو خیره شد، دقیق تر و دقیق تر. همه چیز تاریک بود. آنگاه نور فرا رسید. سطحی بود از نور سپید. نور از درون او می آمد، آفتابی سهمگین که انوار تابناک و شفاف خود را چون گویی در اطراف او می پراکند. تابناکی او از 10,000 آفتاب فراتر بود. نور بیشتر و بیشتر شد تا آنجا که موجب آزار چشم معنوی او می گشت. هنگامی که به مرکز نور نگاه می کرد، از فرط روشنایی می بایست چشمانش را برهم گذارد. ناگاه دریافت که نور از درون خودش می آمد. نور در دوایر متحدالمرکزی گسترده و گسترده تر می شد تا شعاعش به دورترین سرحدات کائنات می رسید. از مرکز درون وجودش به بیرون جاری بود. همچون چراغ دریایی می سوخت و تمام وجودش با ریتم‌های ضربان‌های امواج غلتان نور می کوفت، همانند موج‌های پیاپی که بی پروا خود را به شنهای ساحل می کوبند. صدای غرشی در گوشهایش بلندتر و بلندتر می شد تا جایی که دیگر یاری شنیدنش را نداشت. آنگاه بر صحنه درون پیکر استاد نمایان شد، در خرقه‌ای شرابی رنگ که به سوی او گام برمی داشت. او شکل نورانی گرو را شناخت. تصویر استاد سخن آغاز کرد. من نورم، نوری که درون تو تابیدن گرفت، نوری که جهان را انباشته کرده. همه چیزها، همه وجودها و همه کائنات از من می رویند. من آن صوتم، آن کلام درون تو. آن صوت همه جهانها را انباشته و همه کیهانها را برپا می دارد. درون کالبد هستی من نه زمانی هست نه مکانی. من خدای در قید حیاتم، دانشی که تو در جستجوی آنی، خرد، فهم و عشق. من جاودانه‌ام، چون هرگز زمانی نبوده که من نباشم. همینطور در کل مکان هرگز چیزی نبوده است که من آن نباشم و اکنون نیز پارهایی از آنم. کیهانهای بیکران کالبد من است. عنصر هستی خون من است. جهانها استخوانهای من و خورشیدها قلب منند. آن هنگام که از هستی من سر برآوردی، به گونه‌ای که طفلی از رحم مادر، آمدی تا عشق را به تجلی برسانی، همانسان که دیگر فرستادگانم، عیسی، یوبلساکابی، کریشنا، راما، میلارپا و بودا. زیرا عشق هستی و حیات من است. بی عشق نه تو و نه من می توانیم که هستی داشته باشیم. بی عشق مطلقاً هیچ چیز نمی بود. می توانی تصور کنی
خلایی مطلق را که همه فضایی باشد خالی از حیات؟ عشق من نگهدارنده جهانها و کهکشان هاست. برای تو فصلهای برداشت را به ارمغان می آورد. عشق من همه چیز را به هم پیوند می دهد. معدنیات و زمین یکی هستند، همان گونه که گل و گیاه، زنبور و عسل هیچ کدام نمی توانند بی دیگری وجود داشته باشند. من در همه چیز حاضرم و همه چیز در من. مرد با ریسمان عشق من است که به زن پیوند محبت یافته، همان گونه که فرزند به مادر، و این چرخه کامل است چون همه چیز را عشق به هم پیوسته. همچنین کل اشیا با عشق است که با من وحدت یافته، چون تنها به اتکای عشق من است که حیات میتواند بر این سیاره و سایر جهانها، کیهانها و فضا هستی داشته باشد. عشق همه چیز است، جز آن هیچ نیست. من عشقم و عشق خویش من است. عشق حیات است و حیات عشق. به من عشق بورز و زندگی کن، لکن اگر نفرت پیشه کنی مرگ بر تو باد، چون مرگی استوارتر از مرگ با نفرت نیست. تو باید مرا آرزو کنی، بیش از هر چیز دیگر به من عشق ورزی، مرا بیش از روح خودت دوست بدار. عشق تنها چیزی است که من میتوانم به تو عطا کنم و تمام آنچه برای عرضه کردن دارم عشق است. از درون کالبد من است که حیات سرچشمه میگیرد، چون من عاشق حیاتم. به من عشق ورزیدن یعنی آزاد بودن، زیرا آن که به من عشق ورزد مرا خواهد دید و تمامی خرد که از آن من است به او عرضه خواهد شد. من آنم که تو به عنوان پروردگار می شناسی. من نور روحم، موسیقی مراتب هستیم. من آنم که هستم، نور جهانها. من خدایم، عشق زنده و جاودانه. جوینده چشمان خود را گشود و به اطراف نگاه کرد، جایی که آب آهسته و زمزمه کنان از کنار بیدهای سبز روان بود. چشمانش دفعتاً بر چهره اهل تبت نشست. ربازار تارز پرسید: چه دیدی؟ جوینده پاسخ داد: تو را. آن اهل تبت لبخند زنان سرش را تکان داد. جوینده رو به آن اهل تبت کرد و گفت: آه که این رودخانه مانند زندگی است. ای استاد، من حکمت و شکوه الهی را از تو تمنا می کنم. آن اهل تبت دهان گشود و زبان به سخن باز کرد.